اسین زنگ میزنه. الو. تو چه فکر و خیالی غرق بودی که وقت نداشتی گوشی رو جواب بدی؟ هیچی، چشامو رو هم گذاشتم. چشماتو رو هم گذاشته بودی یا بازش کردی؟ شما چی دارین میگی؟ اینجور حرف زدن به تو خیلی میاد. این که چجور میتونی یکی رو فریب بدی خیلی خوب فهمیدم. الینا، زیبایی یه زن به چشماشه و وقتی این چشما بی حیا بشن پس اون زن یه عوضی میشه، درست مثل تو. هر تهمتی دلت میخواد بهم بزن، ولی واقعیت اینه که من اینجوری نیستم. میخوای باور کن، میخوای باور نکن، مهم نیست. هر دفعه نمیتونم خودم رو بهت ثابت بکنم. دیدی حرف زدن تو؟ خودت طرز حرف زدن تو ببین. برای تو اصلا چیزی مهم هست؟ تو میتونی ببینی که این چیزا چقدر رو رابطمون تأثیر میذاره؟ این رابطه هیچ اصلا برات مهم هست؟ واسه گفتن اینو بهم زنگ زدی؟ نه، زنگ زدم که یه خبر خوش بهت بدم. تو چی فکر کردی؟ که خونه دختر معصومی مثل حنا رو خراب کرده و خونه خودتو میسازی؟ این توهمته. تو حتی شوهرش هم نخواستی ول کنی. حداقل اینقدر فکر کردی که اون یه مرد متأهله؟ اما تو دخترایی مثل تو لیاقت اینو ندارن که حتی وارد زندگیم بشن. شما هر فکری میخوای بکن اسمی. رابطه ما هیچ وقت مستحکم نبود، چون چیزی به اسم اعتماد وجود نداشت. منم این رابطه سست و ضعیف و تحمل نمی کنم. چرا شما منو از زندگیتون بیرون کنی؟ من خودم شما رو از زندگیم بیرون میکنم. شما رو، علی رو و هر مردی رو که احترام به زنها رو بلد نیستن. واو، من که فکر میکردم شاید گریه زاری کنی و منت بکشی، اما دخترایی مثل تو براشون فرقی نمیکنه. من نه، یکی دیگه. آره، مردی مثل شما باشه یا نباشه برای من هیچ فرقی نداره، که همش بدون هیچ مدرکی بهم تهمت بزنه. میدونی چیه؟ شما لیاقتتون دخترایی مثل حناست که باورش میکنی و این کارا رو میکنی. اون خوب بلد شما رو بازی بده، خیلی خوب بهش اعتماد داری. شهزاده. الو. الینا چی شده؟ تو داری گریه میکنی؟ من چرا باید گریه کنم؟ آی خدای من، لطفاً اینجوری گریه نکنید. باور کنید شما میتونید به من بگید. نکنه اون ناشناسه دوباره زنگ زده بهتون. اسین نامزدیمونو به هم زد شهزاد. الینا من واقعا متاسفم که اینو میشنوم. اون کار درستی نکرده. باید شما رو باور میکرد. و مقصر همه اینا زن شماست. چی؟ حنا؟ من واقعا متاسفم. واقعا شرمندم. شرمندگی شما قصه و حقارت من و خانواده‌مو از بین نمیبره آقا شهزاد. کارتای مراسم پخش شده. تو این مرحله به هم زدن وصلت میدونی یعنی چی؟ ما چه جوابی بدیم به مردم ها؟ میتونم بفهمم. منو ببخش لطفا.
شاید خیلی حرف زدم. شما بگین برای چی اصلا به من زنگ زدی؟ راستش میخواستم بپرسم که اون ناشناس چه شماره‌ای بهتون زنگ میزد؟ اون از شماره‌های مختلف زنگ میزنه. همه رو میفرستم. باشه. خداحافظ.